کاملا داغون شده و زیر دست یک تعمیرکار کاملا حرفه‌ای رفته. اگه ببینید که کاملا سیاه شده و چرا خیلی دمای بالایی رو اینجا روی این آیسی بدبخت گرفتن و یا اینکه با آیسی های رگولاتوریمون اینجا داریم میبینید دوتا فاز داریم اینجا که یکیش 1.2 ولته، یکیش 1.8 ولته، 4 مگابایت میشه. شنایت شد و حالا یک ریدم میزنیم ببینیم که آیا اطلاعات رو میخونه یا نه. سلام دوباره به شما دوستان عزیز، امیدوارم حالتون عجب هستین عالی باشه. امروز یه دونه مودم دیلینک DSL 2640U داریم که کاملا داغون شده و زیر دست یک تعمیرکار کاملا حرفه‌ای رفته. شما این قسمت بایوسش رو اگه ببینید که کاملا سیاه شده و از بین رفته. خب میرم زیر لوپ و بهتون نشون میدم وضعیت این مودمو، پس با من همراه باشید. خب دوستان اینجا شما همینطور که داریم میبینید این بایوس داغون شده و معلوم نیست با چی این کار این برای سرش آوردن، با هرچی بوده با هویه نبوده. بعید میدونم با هیتر بود یا هیتر خیلی دمای بالایی رو اینجا روی این آیسی بدبخت گرفتن و یا اینکه با فندک چیزی با دمای مستقیمی زدن اینو این بلا رو سرش آوردن. جای دیگه ای از برد این مشکل رو نداره. آیسی DSL مونه، آیسی های رگولاتوریمون اینجا داریم میبینید دوتا فاز داریم اینجا که مشخص چی ولتاژایی هستن. اینجا هم دوتا آیسی رگولاتوری دیگه داریم اینجا که خوشبختانه اینا سالمه. حالا اینا رو اول چک میکنیم و میریم سر وقت بقیه قطعات. این هم وایرلس تو تقویت کنندشه و دیگه آیسی بافر و آیسی اصلی هم که این زیره. خب چیزی نمیمونه. این آیسی رو من سعی میکنم از این حالت خارجش کنم، چون هر موقع که دارم نگاش میکنم ناامید میشم از تعمیرات. کم شو. اوضاش اصلا خوب نیست. من حدس می‌زنم مسیرهای بردم کنده شده. حالا میرم یک سرویس کنم ببینیم چی وضعیت داره، دوباره بهتون نشون میدم. خب چیزی که مشخصه مثل از پایه ها کنده شده. اجازه بدید من تمیز کنم این قسمت رو. خب دوستان همونطور که دیدین این آجی کلا از این رفته. یه دونه برد مشابهش رو دارم. بریم که تعمیرش کنیم. قبلش فقط یه این پایه ها رو که با هم نزدیک‌تر از هم دور میکنید. کاری که میخوام انجام بدم اینه که حالا پایه هایی که کنده شده از روی برد رو من
جدا میکنم از طریق این پایه‌ای که اینجاست، پایه‌های بایوسی که اینجاست، با این پایه‌هایی که تو این قسمت هست مغایرت میدم ببینم این پایه‌ای که مثلا کنده شده با کدوم از یکی از اینا یکیه و مجبوریم سیم کشی انجام بدیم. حالا بریم برای ادامه کار. قبلش با استفاده از منبع تغذیه روشنش میکنم و یه سری ولتاژ رو اندازه گیری کنیم اصلا ولتاژش ولتاژ تامین میشه و تولید میشه یا نه. خب ولتاژ یکی از رگولاتورهایی که اینجا هست، من این دو تا سلف اینجا و دو تا سلفی هم اینجاست اندازه میگیرم. یکیش 1.2 ولت، یکیش 1.8 ولت، این یکی 3 و این یکی هم باید قاعدتا 5 بشه. بله خب تا اینجا همه چیز اوکیه. مشکلی نباید باشه. حالا این بردم چک میکنیم. خیلی خوب، من بایوس رو اول پروگرام میکنم و دیتا رو توش میریزم. این بایوس رو میذارم کنار، یه بایوس دیگه برمیدارم. این دیگه با این حرارتی که به این بایوس دادن احتمالاً دیگه باید ریق رحمت رو کشیده باشه. ظرفیت اینقدر حرارت دادن اصلا مشخص نیست. Q32 خیلی خوب. یک بایوس 4 مگابایتیه. بریم که اول این بایوس من تست میکنم روی پروگرامر میذارم ببینم آیا شناسایی میکنه یا نه. بعد اگر دیدم اشکالی تو این بایوس هست کلا بایوس رو میذارم کنار و یه بایوس جدید میذارم. خب دوستان ما اینجا محیط دسکتاپ رو داریم همونطور که میبینید. من آیسی رو متصل کردم به پروگرامر. حالا میخوایم که ببینیم شناسایی میکنه یا نه. بعد همونطور که میبینید 32 مگابیت که 4 مگابایت میشه شناسایی شد و حالا یک رید هم میزنیم ببینیم که آیا اطلاعات رو میخونه یا نه. ظاهرا باید آیسی سالم باشه. آیسی بایوس خیلی کم پیش میاد بسوزه مگر این ولتاژ بالای بیش اعمال بشه. ببینیم یک سری اطلاعات هم داره داخلش. خب ما بینه کاری نداریم. اوپن رو میزنیم. میریم تو درایو ای. بله مدل دستگاه 2640 یو HW T2 هست که T1 و C1 هم داره. باید حواستون باشه باید مناسب همون دانلود کنید. حجم این فایل اینجا داریم میبینید که حجمش هم تقریبا همون 4 مگابایتی که گفتمه. خب حالا رایت رو میزنیم امیدوارم که مشکلی پیش نیاد. خب تمومه. میریم که آیسی رو
نحوی روی دستگاه بزنیم و تست بگیریم که آیا مشکلش برطرف شده یا نه. خب خب اینجا برد سالمون داریم و من میخوام که با استفاده از این برد دیگه رو تعمیر کنم. برد خرابمون اینه، همطور که میبینید اوضاعش چقدر داغونه. پس من آیسی رو میذارم اینجا. بعضی از این پایه ها که هنوز روی برد است لحیم میزنم به آیسی با مونده رو سیم کشی میکنم. خب دوستان، همونطور که دیدین من به وسیله پروگرام دستگاه رو آیسی رو پروگرامش کردم و روی کار گذاشتم و دوتا سیم کشی هم انجام دادم. همونطور که میبینید کمی به آرومی با مسواک و الکل 98% تمیز میکنم که این روغنای دور آیسی تمیزتر بشه، از این حالت روغنی خارج بشه و میریم برای تست. اگر از ویدیو خوش اومد من لایکم بکوبین و سابسکرایب کانال من ندارین حتما سابسکرایب کنین، چرا که ویدیوی جالب تری قراره کانال بذارم. یه لینک حامی باشم توی توضیحات دیسکریپشن همین ویدیو دارم، اگر ازم حمایت کنین که خیلی ممنونتون میشم. خب بریم برای تست. این نمای نزدیکتره بعد از تمیز کردن برد. همونطور که میبینید دو تا سیم کشی هم انجام دادیم. خب بریم تست کنیم چی میشه. بله، چراغ پاور این دفعه روشن شد. ببینیم که آیا چراغای دیگه هم ثابت میشه یا نه. امیدوارم که جواب بده و مشکلمون در همین حد محدود باشه. خیلی خوب، همچنان منتظر هستیم.
چراغ پاور اگه سبز شد و وای فای منم روشن شد دیگه میشه گفت که مودم سالم و تعمیر شد. بله همطور که دارین میبینید DSL چشمک میزنه، توی این مدل قدیمی چشمک میزد. وای فایمون روشنه، پاورمون هم سبز. یه هم نمایی از بالا همطور که میبینید. بله این مودم تعمیر شد با تعویض با پروگرام و سیم کشی مجدد آیسی بایوس. یه پلیلیست کاملا در رابطه با این مودم دارم، تقریبا 30 تا ویدیو میشه، میتونید ببینید. چیزای جالبی تو اون ویدیو هست و ممکن چیز جدیدی یاد بگیرید. امیدوارم که تونسته باشم چیزی بهتون یاد بدم. تا دیداری بعد و تعمیر بعد، خداحافظ.